خیلی ممنونم. صبح بخیر میگم به شما. بسیار سپاسگزارم از گروه پارلمانی دوستی فرانسه و بنگلادش که این جلسه رو ترتیب دادم و فرصتی در اختیار افرادی قرار دادن که مایل هستند در مورد یکی از بزرگترین تراژدی‌های زمان حاضر با شما صحبت بکنم. من چند ماه قبل خودم در بنگلادش بودم و همراه با 2 تن دیگر از برندگان صلح نوبل از کمپ‌های کاکس بازار دیدن کردیم و به عنوان مقدمه باید به شما بگم که قوم روهینجا از چند قرن قبل در قسمتی از آسیا ساکن بودند به نام راخین و اون موقع هنوز کشوری به نام بنگلادش یا میانمار به وجود نیامده بود که اینا اونجا بودن. بعداً مرزها رو کشیدن و این مرزها به وسیله کشورهای اروپایی تعیین شد و راخین داخل در میانمار افتاد. اهالی راخین یعنی قوم روهینجا مسلمان هستند و مردم برمه یا میانمار بودایی هستند. هیچ وقت اونها روهینجا رو به عنوان یکی از افراد کشور میانمار نشناختند. هرگز به اونها تابعیت ندادند و این باعث شد که افراد این قوم از تمام حقوق شهروندی محروم بشن. شما تصور کنید چند نسل بدون اینکه تابعیت کشوری رو داشته باشن دارن زندگی میکنن، تحت حمایت هیچ کشوری نیستن و رفتار دولت میانمار از ابتدای تأسیس با اینها بسیار تبعیض آمیز بوده. اونها را از تمام حقوقشون محروم کردن. اما از 30 سال قبل خشونت‌ها خیلی بیشتر هم شده. تقریبا 30 سال قبل حدود 3 میلیون نفر روهینجا در راخین سکونت داشتن که همونطوری که گفتم اینا سابقهشون به چند قرن قبل برمیگرده. اما ارتش میانمار و حکومت میانمار شروع به کشتار این قوم کردن. اونها رو کشتن، تجاوز کردن به زنهاشون و در این سالهای اخیر دهکده ها رو آتش می زدن برای اینکه اونها مجبور به فرار از اونجا بشن، تا حدی که
الان از اون 3 میلیون نفر فقط 100,000 نفر در راخین باقی موندن و همه پناهنده شدن به سایر کشورها. بیشترین پناهندگان روهینجا در بنگلادش هستند. یه چیزی حدود 1 میلیون پناهنده هست. در کمپ‌های پناهندگان امکانات بسیار کمی وجود داره. من سالهاست برای پناهندگان کار میکنم. کمپ‌های فلسطینیا بودم، کمپ‌های پناهندگان سوری رفتم، کمپ‌های پناهندگان افغانی و عراقی بودم که اونها هم هیچ امکاناتی ندارند. اما کمپ‌هایی که من تا به حال دیدم در مقابل کمپ‌های پناهندگان روهینجا مثل یک هتل 5 ستاره است، بلکه هیچ اونجا نیست، حتی آب خوردن. بنگلادش خودش جمعیت زیادی داره و امکانات کمی داره، حتی نمیتواند به طور کامل به رفاه مردم خودش برسه و وجود این میزان از پناهجوها برای بنگلادش واقعا مشکلاتی ایجاد کرده. بنگلادش با سخاوت اینها را قبول کرده، اما این قبول پذیرش این تعداد از پناهجوها برای بنگلادش هم مشکلاتی پیش آورده. بازار کار داخلی اونها به هم میخوره. افرادی که در اون کمپ ها زراعت میکردند، افراد محلی اعتراض کردند و به هر حال مشکلاتی پیش آمده و باعث همه این مشکلات دولت میانماره. برای اینکه آنچه که اتفاق افتاده جنایت علیه بشریته. من حقوق دارم، حدود 50 سال کار حقوقی میکنم و من با قاطعیت میگویم جنایت علیه بشریت اتفاق افتاده. آن سان سوچی و نظامیان باید به عنوان جنایتکار در دادگاه بین المللی محاکمه بشن و من امیدوارم با تشکیل کمیته‌ای از حقوقدانان بین المللی بتوان روزی جنایتکاران را در دادگاه‌های بین المللی محاکمه کرد، برای اینکه اگر این جنایت بدون مکافات و بدون مجازات باقی بماند، ممکن است مشابه این رفتار در جای دیگری از جهان اتفاق بیفته. بنابراین من وقتی صحبت از محاکمه جنایتکاران میکنم، فقط منظورم و هدفم مجازات این افراد نیست، بلکه هدف بزرگتری دارم. میخواهم و آرزو میکنم دیگه این اتفاق در هیچ جای دنیا نیفته و تا اون روز که جنایتکاران در دادگاه محاکمه بشوند، یک سری کارهای فوری تری هم می شود انجام داد.
که چند تا از اونها رو نماینده محترم مجلس قبل از من عنوان کردن. بله، صدور هر نوع اسلحه و فروش هر نوع اسلحه بایستی به این حکومت ممنوع بشه. لیستی از نظامیان میانمار و همچنین آنگ سان سوچی در اول لیست بایستی تهیه بشه. این لیست رو بایستی بدیم به اتحادیه اروپا و از اتحادیه اروپا بخواهید ورود اینها رو به کشورهای اروپایی ممنوع بکنه. و اگر اموالی در اروپا دارند و یا حسابهای بانکی دارند، بایستی اینها مصادره بشه. اما یک سوال خیلی مهم: چرا اخیراً اینقدر در سالهای چند سال گذشته اینقدر با روهینجا بدتر از سابق رفتار میشه؟ علتش حمایت کشور چین است از میانمار، برای اینکه از این طریق جنبه سوگنجشی داره و مورد حمایت دولت چینه و با دلگرمی از حمایت یک کشور بزرگ جلو میره. یه دلیل دیگر هم این است که در میانمار و مخصوصا در ایالت راخین منابع گاز فراوانی پیدا شده. دهکده های روهینجا رو آتش زدند، زمین پاک شده برای اینکه راحت‌تر بتوانند گاز رو استخراج کنند. بنابراین در پشت همه این جنایات ما منافع اقتصادی هم می‌بینیم. پس در این جنایت علیه بشریت فقط حکومت میانمار مقصر نیست، بلکه شرکت‌های بزرگ اقتصادی هم مقصرند. من قبول دارم که در تجارت کسب سود عامل مهمی است، اما این سود نبایستی آغشته به خون بیگناهان باشه و در میانمار سودی که شرکت‌ها میبرند آغشته است به خون روهینجا. ثروتی که نظامیان دارند و در بانک‌های اروپایی است و من میدانم آغشته است به خون مردم روهینجا. من در کمپ پناهندگان چه دیدم؟ زنی تعریف میکرد نظامیان حمله کردن به دهکده‌شون، دختر 16 سالش رو مورد تجاوز قرار دادن، به خودش تجاوز کردن، شوهرش رو جلو چشمش کشتن و او به صورت معجزه آسا توانسته بود خودش رو
از رودخونه رد میکنه و به اون طرف مرز برسونه. اونجا بچه های زیادی بودن که نه پدر داشتن و نه مادر، و پدر و مادر جلوی چشم بچه ها به قتل رسیده بودن. من در کمپ پناهجویان سوری بودم. امکانات خیلی خیلی کمی داشتن. بچه ها در یک زمین خاکی با یک توپ یک یورویی داشتن فوتبال بازی میکردن. گرد و خاک بود، کثیف بودن. اما در بنگلادش دردناکتر بود. بچه هایی که تو زمین خاکی با یک توپ پلاستیکی بازی میکردن حتی کفش نداشتن. و داشتن کفش برای این پناهندگان یک چیز لوکسه. خوردن 3 وعده غذا تقریبا غیر ممکنه، برای اینکه هیچ کدوم انقدر پول ندارن که مثل شما اروپایی ها 3 وعده غذا بخورن. اگر 1 وعده غذا بخورن روز خیلی خوبی. و اما حکومت‌های اسلامی کجا هستن؟ مردم روهینجا مسلمانن و ما می‌دانیم در خاورمیانه کشورهای اسلامی خیلی ثروتمندی هستن. اینا چرا چشمشون رو بستن؟ و نه تنها چشمشون رو بستن، بلکه بعضی از اونها شریک در جنایت هم هستن. چگونه؟ از طریق شرکت هایی که اونجا دارن. به عنوان مثال قطر که ثروتمندترین کشورهای اون منطقه است و میدانید درآمد سالانه قطر بالاترین در جهان. شرکت اوریدو اکثر سیستم مخابراتی میانمار رو میده. آیا قطر نبایستی از خودش سوال بکنه پولهای آغشته به خون روهینجا قابل استفاده است؟ آیا قطر مسلمان نیست؟ یا شرکت دیگری به نام تلنور مال نروژه. این شرکت اولیدو و تلنور تمام مخابرات میانمار رو میدن و میانمار با سوء استفاده از تکنولوژی مکالمات مردم رو گوش میکنه، اونا رو کنترل میکنه، جای ژورنالیست ها رو پیدا میکنه، اونا رو دستگیر میکنه. نروژ و قطر نبایستی سوال بکنن؟ و از همه مهمتر شرکت توتال، اینجا فرانسه است. توتال قراردادهای بسیار بزرگی برای نفت گاز در میانمار بسته و ما میدانیم بخشی از توتال هم متعلق به حکومت، به دولت فرانسه است. چرا دولت فرانسه به توتال نمیگه
ادامه فعالیت رو بایستی موکول به رفتار بهتر با مردم روهینجا بکنن. آیا ما فقط آمدیم اینجا حرف بزنیم و توتال اونجا هر روز میلیون ها تومن، میلیون ها یورو پول جمع کنه؟ ما فقط بعد اینجا بشینیم حرف بزنیم و قطر و نروژ میلیون ها پول درست کنن؟ من مایل هستم در مورد آن سان سوچی هم یک حرف بزنم. میدونم وقتم کمه اما اجازه بدید بگم. زمانی که آن سان سوچی در زندان بود، من به عنوان برنده صلح نوبل و همچنین به عنوان مدافع حقوق بشر کمپین های متعددی برای آزادیش کردم و من بسیار تعجب میکنم همون آدم چطور وقتی که به قدرت سیاسی رسید روش رو برگردون و چشمش رو بست و ندید که چه اتفاقی در کشورش میفته. من آن سان سوچی رو مقصر میدانم. چرا؟ برای اینکه او لیدر حزب حاکمه، خیلی طبیعیه، قدرت داره، اما حتی حاضر نشده یک کلام حرف بزنه. و من از همینجا پیغام میدم خانم آن سان سوچی، من همونی بودم که بارها برات کمپین کردم و تو شرم نمی کنی، چشمت رو میبندی روی مردم روهینجا. و از همه مهمتر الان که صحبت بازگشت به روهینجا هست، بازگشت به میانمار هست، خانم آن سان سوچی اعلام میکنه که اینا میتونن بیان، بس گزارشگرای بین‌المللی هم بیان ببینن، ما اینها رو اجازه میدیم بیان زندگی کنن. یعنی چی؟ زندگی کنن؟ به اینا باید تابعیت بدید. اینها بایستی حقوق برابر با یک بودایی داشته باشن. اینها نمیخوان مستقل بشن، اینا خودشون رو جزئی از میانمار میدانن، خودشون رو شهروند میانمار میدانن. اینها قبل از تشکیل دولت میانمار در اونجا بودند. اینها رو بایستی به رسمیت بشناسید. بازگشت اینها به تنهایی فایده‌ای نداره. دو مرتبه تکرار همین فجایعی است که اتفاق افتاده. بنابراین من با وجود اینکه بسیار حرف‌های دیگری دارم، اما به احترام سایر سخنرانان که نمیخوام وقت اونها رو بگیرم، حرفام رو تموم میکنم و در انتظار روزی هستم و به امید روزی هستم که در یک دادگاه بین المللی ببینم جنایتکاران نشستن و دارن پاسخ میدن که چرا مرتکب چنین جنایاتی شدن. و همچنین از همینجا پیام میدم به تمام کشورهای ثروتمند اسلامی در خاورمیانه، خجالت بکشید. شما هم از قبل با میانمار رابطه دارید و همین که حاضر نیستید به پناهنده ها حداقل کمک مالی بکنید و همیشه هم ادعا میکنید که از منافع مسلمان ها حمایت میکنید، اما چشمتون رو بستید بر بزرگترین فاجعه قرن. خیلی ممنونم از شما که با حوصله و حرفای من توجه کردید و ممنونم از برگزار کنندگان این جلسه که توجه کردن به این فاجعه.